In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Hello everyone and welcome back to the channel. I've got another amazing video for grammar. Guys, this is the second part for present perfect. If you haven't watched the previous part, please watch that one first, because this video is the second part for present perfect. خیلی خوش اومدید بچه‌ها به این ویدیو. اگر اولین بار هست که به کانال صدای اصطلاحات تشریف میارید، لطفاً سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو بزنید. اگر جزو رفقای قدیمی هم هستید، smash that like button right now and jump on my screen because we're gonna have tons of fun together. Let's go. به صفحه کامپیوتر من بچه‌ها خیلی خوش اومدید. همونطور که می‌بینید بچه‌ها همچنان داریم در مورد پرزنت پرفکت یا حال کامل صحبت می‌کنیم و این بخش 2 هست. یه دونه بچه دیاگرام اینجا براتون دوستان عزیز گذاشتم. Jane's life a period until now. خب یک دوره زمانی تا الانه. این مثال رو با هم دیگه ببینیم. دیو یه کانورسیشن خیلی کوتاه. Have you traveled a lot, Jane? تو خیلی مسافرت رفتی؟ Jane, yes, I have been to lots of places. من به جاهای خیلی زیادی مسافرت کردم. Really? Have you ever been to China? تا حالا چین رفتی؟ Yes, I have been to China twice. من 2 بار رفتم چین. What about India? No, I haven't been to India. من هند نرفتم. همونطور که بچه دارید میبینید یک ساختار تقریبا جدید رو داریم سعی میکنیم اینجا خدمت شما دوستان عزیز ارائه بکنیم. اجازه بدید بیشتر اینو براتون باز بکنم. When we talk about a period of time that continues from past until now, we use the present perfect. Have been, have traveled. وقتی داریم در مورد یک اتفاقی صحبت میکنیم، یک بازه زمانی صحبت میکنیم که از گذشته شروع شده و تا حال حاضر یعنی الان ادامه داره، از present perfect استفاده میکنیم که مثالش اینجا میبینید. Here Dave and Jane are talking about the places Jane has visited in her life, which is a period that continues until now. توی این مثالی که الان با هم دیگه داشتیم، دیو و جین در مورد جاهایی که جین مسافرت رفته تا این لحظه که این صحبت داره انجام میشه با هم دیگه صحبت میکنن. یه چند تا مثال دیگه با هم دیگه ببینیم. Have you ever eaten caviar? میگه تا حالا خاویار خوردی؟ فکر میکنم که انقدر گرونه که No, I haven't eaten caviar. So we've never had a car. ما هرگز یه دونه ماشین نداشتیم. Have you read Hamlet? تا حالا میگه اون نمایشنامه هملت رو خوندی؟ No, I haven't read any of Shakespeare's plays. من هیچ کدوم از نمایشنامه‌های شکسپیر رو نخوندم. Susan really loves that film. She's seen it 8 times. سوزان اون فیلم رو خیلی دوست داره. 8 بار تا حالا اون فیلم رو دیده. What a boring film. عجب فیلم خسته کننده ای بود. It's the most boring film I've ever seen in my life. خب ببینید بچه‌ها این یکی از اون ساختارهایی است که خیلی تو زبان انگلیسی استفاده میشه و شما هم خوبه که اینو بلد باشین. It's the most boring film I've ever seen. It's the most for example you can say energizing movie I've ever seen in my life. It's the most fascinating place I've ever traveled in my life. ببینید بچه این یکی از ساختارهای خیلی جذاب هست که شما عبارت‌ها و کلمات خیلی متفاوتی رو میتونید قرار بدید برای اینکه استفاده کنید. Been to یکی از معناهاش همونطور که متوجه شدید میشه visited، یعنی یه جایی رفتن. I've never been to China. Have you been there? من تا حالا چین نرفتم. تا حالا تو چین رو دیدی؟ پس این عبارت been to. I've been to. Have you ever been؟ این در واقع برای این سوال میکنه که در واقع تا حالا اون مکان رو دیدی یا ندیدی. ادامه بدیم بچه با هم دیگه. راستی اگر لایک رو تا الان هنوز نزدی به افتخار خودت که داری روی آموزشت وقت میذاری حتما لایک رو بزن. In the following examples too, the speakers are talking about the period that continues until now. داره میگه تو این مثال هایی هم که الان اینجا میخوایم با هم ببینیم، اون کسی که داره صحبت میکنه در مورد اتفاقاتی داره حرف میزنه که تا الان ادامه داره. بچه این فعلایی که اینجا داریم ما استفاده میکنیم، این ببخشید قیدای زمانی که داریم اینجا استفاده میکنیم رو لطفا توجه کنید. Recently, in the last few days, since breakfast. لطفا به اینا توجه داشته باشید، به این کلماتی که اینجا میذاریم. So far. Have you heard anything from Brian recently?
اخیراً در مورد برایان خبری ازش داری؟ چیزی ازش شنیدی؟ میدونی در چه حالیه؟ I've met a lot of people in the last few days. آدمای خیلی زیادی رو باهاشون توی چند روز گذشته ملاقات کردم. ببین رفقا، اینا باز تکرار میکنم، ساختارهای بسیار جذابی است که بهتون پیشنهاد میکنم با کلمات مختلف جمله بسازید. Everything is going well. همه چیز خیلی خوب داره پیش میره. We haven't had any problem so far. مثلا وقتی شما یه هتلی میرید یا یه کسی شما رو دعوت میکنه، میپرسه how's everything، مثلا چطوری اوضاع، بعد شما میگه everything is going well or everything goes well. We haven't had any problem. We haven't had any issues so far. We haven't had any issues so far or we haven't had any problem so far. I'm hungry. من گرسنمه. I haven't eaten anything since breakfast. میگه از صبحونه تا حالا هیچی نخوردم. یعنی تا الان که داره این حرفو میزنه. It's good to see you again. خیلی خوشحالم که دوباره تو رو میبینمت. We haven't seen each other for a long time. میگه خیلی وقت همدیگه رو برای یک مدت خیلی طولانی همدیگه رو ندیدیم. مثلا با یه نفر داری صحبت میکنی، بعد از مثلا رفتی تعطیلات برگشته، بعد میگه مثلا میگه it's really great to see you again. بعد اون میگه yeah it's great to see you again too. We haven't seen each other for a long time. We haven't seen each other for a long time. این هم یه عبارات خیلی جذابیه که معمولا بعد از اینکه از مسافرت یا یه وکیشنی برمیگردن با هم دیگه راجبش صحبت میکنن. ببینیم با هم دیگه بچه اسلاید بعد رو. خب بچه ادامه بدیم با هم دیگه. In the same way we use the present perfect with today, this evening, this year, etc. میگه با همین روشی که من تا الان براتون توضیح دادم today یا this evening و this year رو هم به کار میبریم. به این مثالا لطفاً دقت بکنید بچه‌ها. البته میگم این حالا مواردی که اینجا داریم صحبت می‌کنیم راجع به when these periods are not finished at the time of speaking. وقتی که این دوره زمانی تا اون زمانی که ما داریم صحبت می‌کنیم هنوز تموم نشده. I've drunk 4 cups of coffee today. داره میگه که من 4 تا لیوان کافی در طی امروز نوشیدم و داره میگه که هنوز در واقع ما تا الان که هستیم این روزه هنوز تموم نشده. یعنی تا الان تا این لحظه روز که داریم صحبت میکنیم من 4 تا لیوان کافی خوردم. Have you had a holiday this year؟ یعنی داره میگه این this year یعنی سال 2021 که مثلا توش هستیم هنوز تموم نشده. ازش میپرسه تعطیلات داشتی امسال؟ Have you had a holiday this year؟ یه سال 1400 هم همینطور تموم نشده دیگه. I haven't seen Tom this morning. Have you؟ میگه تامو از صبح تا حالا ندیدمش. تو دیدیش؟ درسته؟ یعنی داره میگه هنوز ظهر نشده، هنوز تو صبح. Rob hasn't worked very hard this term. داره میگه راب خیلی این ترم سخت کار نکرده. یعنی این ترم هنوز تموم نشده، هنوز ادامه داره و به خاطر همین ما از present perfect توی این موقعیت‌های خاص استفاده میکنیم. همچنان بچه‌ها ادامه داره و اگر هنوز لایک رو نزدی به افتخار خود به بچه تیم صدای استرالیا حتما لایک رو بزن. We say it's the first time something has happened. وقتی میخوای بگی برای اولین باری که در این اتفاق میفته، مثلا این آقا رو اینجا ببین This is the first time I've driven a car. میگه این اولین باره که داره ماشین میرونه و به خاطر همین آقایی که اینجا دارید میبینید کلی نگرانه. Don is having a driving lesson. داره میگه دان یه حالا درس رانندگی داره، آموزش رانندگی. It's his first one. این اولیش هم هست. It's the first time he has driven a car. این اولین باره که داره ماشین رو میرونه. ببین رفقا، ما راجع به ارزم به حضور شما حال ساده با همدیگه صحبت کردیم. دقت داشته باشید که اینجا drives ما استفاده نمی کنیم. بعد بگی he has driven. وقتی برای یه اتفاق برای اولین بار داره میفته ما از present perfect استفاده میکنیم. Or he has never driven a car before. He has never driven a car before. Sarah has lost her passport again. سارا دوباره پاسپورتش رو گم کرد. This is the second time this has happened. این دومین باره که داره این اتفاق میفته. این نکته هم بچه اینجا دقت داشته باشید، با اینکه این اتفاق واسه اولین بار نیست، ولی به محض اینکه ما یه عبارتی معنی مثلا اولین، دومین یا سومین بار وقتی داریم استفاده میکنیم، باز اینجا به حالت present perfect که شما دارید میبینید به کار رفته. Bill is phoning his girlfriend again. بیل داره به دوست دخترش زنگ میزنه دوباره. That's the third time. ببینید بچه‌ها دوباره همون موضوعی که اون بالا اشاره کردم اینجا داره تکرار. That's the third time he's phoned her
this evening. ببینید وقتی که در اولین بار دوم سومین بار وقتی به این شکل داره استفاده میشه ما باز از حالت present perfect استفاده میکنیم. خیلی خب رفقا یه دونه مثال هم با هم دیگه انجام بدیم و این ویدیو رو ببندم خدمت شما دوستان عزیز. داره میگه you ask people about things they have done, write question with ever. داره میگه question هایی که داره می‌نویسی، سوالایی که داره می‌نویسی با کلمه ever استفاده می‌کنه. خب اولیش هم بچه خودش اومده انجام داده. داره میگه که have you ever ridden. داره میگه یعنی مثلا البته قشنگ‌تری بود که have you ever ridden a horse. تا حالا یه اسب رو روندی یا نه؟ این به نظرم اگه اینجوری می‌نوشت خیلی جذاب‌تر می‌شد. خب بچه دومیش رو با هم دیگه انجام بدیم. Have you ever been to California? Have you ever been to California؟ با خط بسیار جذاب من لطفاً بنویسید که چقدر از دست خط من لذت میبرید داخل کامنت ها. خیلی خب بعدی رو با هم دیگه بچه بنویسیم. Have you ever run یعنی یک شکل هست run marathon تا حالا این حالا در واقع 2 ماراتون رو تا حالا دویدی تونستی انجام بدی یا نه؟ بعدی میشه have you ever spoken to a famous person. و آخری what's the most beautiful place you have ever visited. این زیباترین جایی که تا الان رفتی کجا بوده؟ What's the most beautiful place you have ever visited. یا میتونید بچه بگید you've. این شکلی هم در واقع میتونید بنویسیدش you've ever visited. این شکلی هم در واقع شما دوستان عزیز میتونید بنویسید. امیدوارم که بچه از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. لایک و شیر و کامنت رو لطفاً بتره کنید و البته میدونید که بچه اسلاید اینها هم به صورت فایل PDF تمام این اسلاید ها داخل کانال تلگرام تقدیم شما دوستان عزیز میشه. بذارید یه عالمه موارد آموزشی دیگه که تقدیم شما دوستان عزیز خواهد شد. برای اگر عضو کانال تلگرام نیستید داخل دسکریپشن لینکش هست، حتما برید عضو بشید و حتما این ویدیو رو با تمام کسی که دوستشون دارید به اشتراک بگذارید. Be your best friend. See you next time. یا علی.